DNS تشریح میکنیم بعد از او پیش میریم. ببینید ما شما اول DNS سرور را گپ میزنیم که DNS سرور چی است، چرا استفاده میشه. خوب ببینید تئوریش همینجا کار میکنیم. DNS به معنای دومین نیم چی است؟ سرور است. به خاطر از این استفاده میشه که نام با IP و and vice versa. vice versa چی معنی؟ برعکس از او. یعنی هرگاه شما نوشته میکنین www.google.com کامپیوتر ما باید چی از این را پیدا کنه؟ IP آدرسش پیدا بکنه. کار کرده میتونه. در غیر از او کار کرده نمیتونه. و با از او طرف ریکوست ما که بر ما ریپلای داده میشه مثلا IP است 192.16.10. اما کامپیوتر ما باید تبدیل به چیش کنه ایرا؟ تبدیل به دومین نیم کنه. با چی کنه باید؟ با دومین نیم تبدیل بکنه. پس به خاطر از او در نتورک هم ضرور است که ما باید DNS سرور را چی کنیم؟ DNS سرور را کنفیگر بکنیم. حالا سوالی است که how a DNS server work، چه قسمی DNS سرور کار میکنه، یا کامپیوتر ما چه قسم کیوری را انجام میده. کیوری چی را میگه؟ کیوری یعنی چه قسم این DNS سرور DNS پیدا میکنه. خب ببینید این موضوع مهم است. یعنی همین که شما نوشته میکنین در براوزر کامپیوترتان میرین و در اوجا نوشته میکنین که www.مثلا.khan.com همین چه قسم میره IP را پیدا میکنه. این از خود یک استپ داره. استپ اول این است کامپیوتر ما شما یا مو پی سی کی سرچ میکنیم، او میره در لوکال کش خود میبینه. در کجا میبینه؟ لوکال کش. لوکال کش به این معنی چقدر قبلا شما امی چی را دیدین، امی وبسایت را باز کردین. اگر قبلا باز کردین او میره در DNS کامپیوتر شما چی میشه؟ در کش DNS شما ذخیره میشه. به خاطر از اینکه خوبتر بفهمیم میریم به CMD. در CMD ما شما کماند داریم به نام IP config، این قسمت میاریم به نام IP config /display DNS. این برای شما امی کش کامپیوترتان نشان میده. این را پرس میکنیم. خام IP config / این دقیقه کنه سعید باید ویخی حتما خالی ده. حتما کش ازی خالی است. ما شما یک بار چک میکنیم عملا میبینیم. ببینید این پروسس را تشریح میکنیم. ما میگیم که کامپیوترمان اول میره به لوکال کش خود میبینه. اگر دو باشه خو میره دایرکتلی اکسس میکنه. دایرکتلی چی میکنه؟ اکسس میکنه. اگر نباشه در کجا میره؟ مرحله دوم اویی است که میره با ISP، کسی که بر ما اینترنت داده، یا هم کسی که DNS سرورش هم ما استفاده کردیم بر از او میره. ببینید مرحله دوم چی است؟ اگر در لوکال کش کامپیوتر نباشه، اگر از ISP کنه اینترنت گرفتیم با ISP میره. اگر نتورک مانند سلام باشه باز به لوکال DNS سرور خود میره. با کجا میره؟ با لوکال DNS سرور که امروز ما شما میره میخوانیم. خب مرحله سوم اگر اون نداشته باشه، لوکال DNS سرور ما نداشته باشه، در این صورت ریکوست ما میره به کجا؟ با روت DNS سرور. با کجا؟ با روت DNS سرور. مثلا دومین ما هست این قسمت، دومین ما هست salam.edu.af یا salam.edu.com به طور مثال میتیم. حالا این روت DNS سرور اینجا کی میشه؟ .com میشه. ریکوست ما میره به کجا؟ به خود کسی که .com توضیح میکنه یا مسئول .com. صحیح کنه؟ مشکل پده کش کده. حالا این روت DNS سرور چی میکنه؟ این برای تو IP آدرس داده نمیتونه. متوجه؟ این برای تو IP آدرس داده نمیتونه، بلکه این برای تو چی را مشخص کرده میتونه؟ این برای تو امو کسی که TLD است. کسی که چی است؟ TLD است. top level domain است. از او ریکوست میکنه. مثلا در این قسمت ببخشید اینجا یک ذره گڑبड़ شد. ببینید روت DNS سرور کی است؟ روت DNS سرور ما میگیم در دنیا 6 تا الا 8 تا
سرورا هست، DNS سرورا هست، همین که ما شما دومینار از پیش میخریم، از روت میخریم. اونا باز صرف وظیفه‌شان همی است کیوریایی که پیش از اونا میایه اونا ریدایرکت بکنه به اونمون روت سروری که نیاز است یا به اونمون TLD که نیاز است. مثلا تو میایی salam.edu.com با کجا میایی؟ به روت DNS سرور. این تو را ریدایرکت میکنه به کجا؟ به .com یا مثلا به .af یا مثلا به .org یا مثلا به .net. کل از اینا چی هستن؟ top level domain هست. آله ای برای تو آی پی نمیتا، ای تو را ریدایرکت میکنه به مو اتارتیو دومینی که تو ازش کار استفاده میکنی. او کی است؟ مثلا خود salam.edu.af هست. از او سرور برای تو چی داده میشه؟ آی پی مثلا 192.168.1. مثلا 100 یا 5 هر چی آی پی که هست. یعنی ببینین بازی را تکرار میکنین. اگر کامپیوتر شما یک دومین نوشته میکنی، ای اول میره به لوکل کش کامپیوتر شما. اگر دو باشه خود دایرکتلی کار میکنه. اگر دو نباشه ریکوست به لوکل DNS سرور شما میره یا اسپی کسی که به شما اینترنت داده. اگر مثلا لوکل DNS سرور نداره او ریکوست میکنه به کجا؟ به روت DNS سرور. در دنیا 6-8 دانه سرور هستن که وظیفه از اونا صرف چی است؟ صرف امی که ریکوست ها را بگیره و به اونمو تاپ لیول دومین خود ریدایرکت کنه. بعد از این روت DNS سرور که آی پی تو دومین تو را میبینه مثلا کی است؟ .com است. تو را ریدایرکت میکنه به کجا؟ به .com یا هر دومینی که از به نام TLD یاد میکنه. او .com برای تو آی پی نمیته بلکه اتارتیو یک کسی که مربوطی تو است. مثلا salam.edu.af است. برای از او سرور تو ریدایرکت میکنه. و او سرور برای تو چی میته؟ آی پی میته. آی پی را لوکل DNS سرور میاره به کجا؟ به کامپیوتر میته. و کامپیوتر ما میره او را عملا چی میکنه؟ استفاده میکنه. به این شکل DNS سرور ما چی میکنه؟ کار میکنه. فهمیده شد؟ سوال خونیز دی؟ کلیر است؟ خوب است. دیگه در DNS سرور ما شما ریکاردز داریم. دیگه چی داریم؟ ریکاردز داریم. قبل از ریکارد ما شما یک چیزی دیگر را به نام زون داریم. به نام چی داریم؟ زونز داریم. ببینین زمانی که شما DNS سرور را کنفیگر میکنین شما باید 2 تا زون ها را برای او بسازین. چند تا؟ 2 تا. که یکی به نام فارورد لوکاپ زون است و دیگه چی است؟ ریورس لوکاپ زون است. چی است؟ ریورس لوکاپ زون است. ببینین فارورد لوکاپ زون چی کار میکنه؟ نیما یا دومین نیما به چی تبدیل میکنه؟ به آی پی تبدیل میکنه. یعنی همی که ریکوست تو آمد نیاز برای آی پی آدرس داری ای وابسته کی میشه؟ وابسته فارورد لوکاپ زون میشه. و ریورس لوکاپ زون به خاطر چی است؟ که آی پی آدرس به چی تبدیل بکنه؟ به دومین نیم تبدیل بکنه. فهمیده شد؟ ما باید هر 2 تا زونه ها را کنفیگر بکنیم. به خاطر اجرای این کار هر زون در داخل خود ریکاردز داره. چی داره؟ ریکاردز داره. دونمو ریکارد تو میگی و این میره همون کار مربوطه را بر تو چی میکنه؟ اجرا میکنه. مثلا در فارورد لوکاپ زون ریکارد که بسیار مهم از به نام R 4 تا A یا 4 تا A ریکارد. و در ریورس لوکاپ زون چیزی که ما مهم میبینیم او چی است؟ او پوینتر ریکارد است. چی ریکارد است؟ پوینتر ریکارد است. فهمیده شد تا این قسمت؟ ببینید فارورد لوکاپ زون نام دومینه به چی تبدیل میکنه؟ با آی پی آدرس. و ریورس لوکاپ زون آی پی آدرس به چی تبدیل میکنه؟ به دومین نیم تبدیل میکنه. در داخل خود چی داره؟ ریکارد داره. یعنی همی که تو نام با آی پی تبدیل میکنی باید ای ریکارد بسازی. همی که برعکس از اون انجام میدی باید چی انجام بدی؟ باید پوینتر ریکارد کنی. و 4 تا A برای آی پی ورژن 6 است و 1 تا A به خاطر چی است؟ آی پی ورژن 4 است.
میایم همین کار عملی انجام میدیم، ساده است انشالله میفهمین. خب بعد از او بخیر باز درس ما را تمام میکنیم. اول میایم DNS ما اینستال است یعنی بله اینستال است. قد ADDS by default اینستال میشه. اگر اینستال نباشه شما بیاین به add rules and feature و اون اینستال بکنید. بعد از این میایم به DNS. اینجا ما شما میایم به بخش همون سرور ما چیزی که هست. اما تو نوبت به نوبت رفته بریم. خب در اینجا ببینین ما دو نوع زون داریم. فارورد لوکاپ زون، ریورس لوکاپ زون داریم. ببینین تیار وجود داره. فارورد لوکاپ زون و ریورس لوکاپ زون. ما باید اول بیایم زون کرییت بکنیم. به خاطر از اون میایم رایت کلیک نیو زون. بعد از اون نکست و به حیث پرایمری زون نکست. اینم بای دیفالت ما میگیم دومین چیزی که هست نظر بازو پیش برو. این اینجا مهم آپشن است. فارورد لوکاپ زون و ریورس لوکاپ زون. آیا این میخوای با حیث فارورد لوکاپ زون استفاده شود یا ریورس لوکاپ زون؟ ما میگیم اول خود فارورد لوکاپ زون ضرور است. این انتخاب میکنیم. نام زون چی است؟ مثلا ما میگیم salam.edu.af اندر دومین ده. خب این را کنفیگر میکنیم. بازی تو مثلا چی هم نام ضرور نیست، مثلا میگی DNSش انت یک نام برش میدی. مشکل نه او گوره DNS میور اضافه صحیح شو. بعد از اون نکست میکنیم. اینجا اپدیت است که چه قسم اپدیت میخوای. آپشن اول میگه allow only secure dynamic update. این DNS ریکاردا روز به روز خوب وبسایت جدید به وجود میاد. این باید خود اپدیت کنه. یگان وقت میبینی اینترنتت کار میتا، یک دومین نوشته میکنی کار نمیتا. او به خاطری که در DNS ریکارد از وجود نداره برای تو باز نمیکنه. DNS قدر چیز مهم است. حالا اگر بگی که تنها سکیور اپدیت یک آپشن خوب است. اگر بگی که نه هم سکیور هم نان سکیور قدر با ما سکیورش مهم نیست. اگر میگی که هیچ اپدیت نکو او جدا آپشن است. ما میگیم همین سکیور اپدیتش فعلا خوب است، این را در نظر میگیریم. فینیش میکنیم. زون به نام salam.edu.af-dns چی شد؟ به وجود آمد. اینی میام یک ریورس لوکاپ زون هم کرییت میکنیم. نیو زون، بعد از اون نکست، پرایمری زون، بعد از اون تو آل DNS سرور و بعد از اون ببینین چی را انتخاب میکنیم. IP version 4 ریورس لوکاپ زون. نکست. اینجا IP نتورک تا نوشته میکنی. IP نتورک به این معنی IP چی تا نوشته میکنی؟ سرور تا. اینجا میای چک میکنی IP سرور چند است؟ 192 168 58. این را ذکر می. تنها 58 تا. 192 168 چند؟ 58. ببینید اینجا خودش ریورس لی IP را چینج کرد. یعنی از اون طرف میاد به اون شکل تبدیل میشه. بعد از اون نکست به این شکل فینیش. ببینید آلیجم یک زون کرییت شد به این شکل. آلی زونا را ساختیم فارورد لوکاپ زون و ریورس لوکاپ زون. آلی نیاز برای چی داریم؟ نیاز برای ریکارد داریم. قبل از اینکه ریکارد بسازیم یک بار بچهای جمعیم به خاطر از اینکه شما بفهمین GP اپدیت نوشته میکنیم که پالیسی اپدیت شود. اینجا میایم با ویندوز. خب صحیح خسته هستین. پسورد از این چی است؟ خب ببینید متوجه. اینجا ما میایم با CMD. ببینید نوشته میکنم پنگ IP سرور چند است؟ 192 168 58 یوصل نهیش. ببینید فعلا بر ما ریپلای میده یعنی کنفیگریشن وجود داره. اما اگر این قسم نوشته بکنیم که NS lookup یعنی نیم سرور ازیرا بر ما معلوم بکو 192 168 دات 58 دات چند است؟ 129. ببینید این فعلا نمیشناسه کی IP مربوطی چی است. چی نوشته کرده؟ ان و سرور. این تنوز نمیشناسه به خاطر که DNS سرور وجود نداره. حالا ما میایم این عملی میکنیم که ما شما این را بفهمیم. میایم به این قسمت دیجا میایم به ریکاردا. چی شد DNS ما؟ خب میایم به DNS. دیجا میایم به فارورد لوکاپ زون. فارورد لوکاپ زون و امور DNS سروری که کنفیگر کنیم. اینجا ریکاردا ببین رایت کلیک میکنی چی میگه نیو هاست AA اور 4 دانه A ریکارد. این کلیک میکنیم ببینید از ما چی را میخواد نام. ما گفتیم A ریکارد به خاطر از این است که نام با چی تبدیل بکنه؟ IP. پس نامش به ما ضرور نیست. به ما چی ضرور است؟ IP ضرور است.
یعنی اگر با اینمی نام یک کسی میاد با چی تبدیل بکو؟ با این آی پی تبدیل بکو. این کار ای کار است. 192 168 58 129. ایرا اد هاست میگیم ایرا اضافه کو. ببینید این ریکارد اضافه شد. اینجا وجود آمد. با نام چی یاد کرد؟ ای. اگر آی پی ورژن 6 باشه باز 4 تا ای میآید. حالا برعکس از یک ریکارد در کجا میسازیم؟ در ریورس. در اینجا میایم در داخل ریورس لوکاپ زون میشیم. در داخل از اینشیم رایت کلیک میکنیم. چی را کریت میکنیم؟ پوینتر ریکارد. اینجا پی تی آر پوینتر ریکارد. این دفعه اینجا چی را برش ذکر میکنیم؟ این دفعه آی پی را کار نداری، فقط آی پی 129 میتیم دیگه وجود داره. چی را کار داریم؟ نامش چی از salam.edu.af است. بعد از این را اوکی میکنیم دیگه کار ما خلاص است. حالا میایم پالیسی را اپدیت میکنیم که تطبیق شود. gp update / چی داریم؟ /force میگیم. اما اپدیتی که کردیم او را یک فورس میکنیم تا که اپدیت میشه. این کار در اینجا هم انجام میدیم. gp update میگیم. این هم اپدیت شد. حالا اثر میایم او کماند چی میکنیم؟ اکزیکیوت میکنیم. میبینیم خب پالیسی اپدیت شد. به خاطر از این که ما ببینیم NS لوکاپ میکنیم، یعنی نیم سرور لوکاپ کو ببین. آی پی چند است؟ 192 168 دیگه چند داریم؟ 58 129. ببینید این بار چی را آورد؟ salam.edu.af. حالا اگر این بار نوشته کنیم ببینید NS lookup و بعد از این نوشته کنیم salam.edu.af. ببینید با چی آورد؟ آی پی آورد. و این شکل DNS چی کار میکنه؟ نام با آی پی و آی پی رو با چی تبدیل میکنه؟ با نام. حالا اگر کاش از این کامپیوتر را چک کنیم، نوشته کنیم ipconfig /display دارد سر دیر پازا بیام display DNS. ببینین این جال در ریکارد وجود داره. این سایت یک بار باز کردیم نه؟ حالا نوشته کرده serveri.salam.edu.f و اینی چی شد؟ ای آی پی شد. ببین به نام چی ریشه ذخیره شده؟ ای ریکارد. کلیر شد؟ پس این ما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام DNS Server.